به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل دوم، بخش 4. ترس تو را وادار می کند که هر روز از خانه بزنی بیرون و آرزومندی تو را به سوی خودش می خواند و تو را به سمت صخره ها می کشاند. تله همین است. مایک پرسید پس چاره چیست؟ پدر پولدار گفت جهالت است که ترس و آرزومندی را تشدید می کند. به خاطر همین است که افراد پولدار وقتی پولدار می شوند غالباً ترسشان هم بیشتر می شود. پول همان هویج است، همان توهم است. اگر الاغه می توانست عاقبتش را ببیند، آن وقت شاید در تصمیم خودش مبنی بر تعقیب هویج تجدید نظر می کرد. سپس پدر پولدار توضیح داد که زندگی انسان تقلایی است میان جهالت و دانایی. وی توضیح داد همین که یک نفر دست از جستجو به دنبال اطلاعات و آگاهی در مورد خودش برمی دارد، جهالت جای دانایی را می گیرد. این تقلا لحظه به لحظه اتفاق می افتد و طی آن فرد تصمیم می گیرد که فکر بکند یا نه. ببین، مدرسه نقش بسیار بسیار مهمی دارد. شما به مدرسه می روید تا مهارت یا حرفه ای را یاد بگیرید تا بتوانید عضوی فعال و مشارکت جو در اجتماع باشید. همه فرهنگ ها نیازمند معلم، دکتر، مکانیک، آشپز، تاجر، افسر پلیس، آتش‌نشان و سرباز هستند. مدارس به تربیت این افراد می‌پردازد تا فرهنگ ما بدین ترتیب بتواند به رشد شکوفایی برسد. اما متاسفانه از نظر بسیاری از افراد مدرسه پایان کار است و نه شروع آن. سکوت طولانی مدتی برقرار شد. پدر پولدار لبخندی زد. من تمام مطالبی را که وی آن روز می گفت نفهمیدم، اما همانطور که در مورد بسیاری از معلمان بزرگ این مصداق دارد که صحبت‌هایشان در طول سالها می تواند مورد استفاده قرار بگیرد، حتی سالهای بعد از مرگشان. امروز هم گفته های پدر پولدار مورد استفاده من است. پدر پولدار گفت من امروز یکم بیرحم بودم، اما برای این کار دلیل داشتم. من از شما میخواهم که صحبت های امروزمان را همیشه یادتان باشد. میخواهم همیشه خانم مارتین یادتان باشد. دوست دارم همیشه مثال الاغه را یادتان باشد. هیچ وقت یادتان نرود که 2 از قوی ترین احساساتتان که ترس و آرزومندی هستند، در صورتی که ندانید بر فکرتان مسلط می شوند و می توانند شما را به کام بزرگترین تله زندگی بکشانند. بیرحمانه است که زندگیتان را در ترس سپری کنید و هرگز دنبال تحقق رویاهایتان نروید. اگر بخواهید برای پول درآوردن سخت کار کنید و فکر کنید با پول داشتن می توانید چیزهایی بخرید که خوشحالتان کند، هم اشتباه است. نصف شب از خواب پریدن و نگران پرداخت قبض‌ها بودن هم وحشتناک است. زندگی در حد و اندازه های حقوق دریافتی ماهیانه که زندگی نیست. اگر فکر کنید که فلان شغل به شما امنیت می دهد، دروغ است. اینها بیرحمی است و همان تله است که من می خواهم اگر می توانید از آنها اجتناب کنید. من افرادی را دیدم که زندگیشان تحت کنترل پول قرار گرفته است. شما نباید بگذارید این اتفاق برایتان بیفتد. خواهش می کنم نگذارید پول کنترل زندگیتان را به دست بگیرد. یک توپ بیسبال قل خورد زیر میزی که ما دورش نشسته بودیم. پدر پولدار خم شد و آن را برداشت و به عقب پرتابش کرد. پرسیدم خب ارتباط جهالت با ترس و حرص چیست؟ وی گفت جهالت باعث می شود مردم ترس و حرص داشته باشند. بگذارید چند تا مثال برایتان بزنم. دکتری را فرض کنید که می خواهد پول بیشتری داشته باشد تا خانواده‌اش در رفاه بیشتری باشند. پس حق ویزیتش را
بالا میبرد. وقتی حق ویزیت او بالا میرود، هزینه‌های مراقبت‌های بهداشتی افزایش پیدا می‌کند. خب اینجوری فقرا بیشتر از همه آسیب می‌بینند. بنابراین می‌بینیم که وضعیت سلامتیشان از بقیه که پول دارند بدتر است. وقتی دکترها حق ویزیتشان را بالا میبرند، وکلا هم همین کار را میکنند. وقتی وکلا این کار را میکنند، معلمها هم خواستار افزایش حقوق میشوند که در نتیجه مالیات پرداختی افراد جامعه را بیشتر می کند و این چرخه همینطور ادامه پیدا می کند. به زودی شکاف میان فقرا و غنی آنقدر زیاد می شود که هرج و مرج می شود و یک تمدن بزرگ نابود می شود. تمدن‌های بزرگ موقعی سقوط کردند که اختلاف میان دارا و ندار زیاد شد. آمریکا هم در همین مسیر قرار دارد و دارد تبدیل به نمونه ای از تکرار تاریخ می شود، چون ما از تاریخ درس نمی گیریم. ما فقط اسامی و تاریخ های مهم را حفظ می کنیم و درس هایی که می شود از آن گرفت را نمی آموزیم. من پرسیدم یعنی قیمت ها نباید بالا بروند؟ وی گفت در یک جامعه تحصیل کرده و فهمیده با دولتی که از عهده امور برمی آید، نه. در واقع قیمت ها باید پایین هم بیاید. البته این حرف فقط در نظر درست است. قیمت ها به خاطر ترس و حرص حاصل از جهالت بالا می رود. اگر در مدارس در مورد پول به افراد آموزش می دادند، آن وقت پول بیشتر می شد و قیمت ها پایین می آمد. اما تمرکز مدارس فقط روی این است که به افراد یاد بدهند برای پول کار کنند، نه اینکه یاد بگیرند قدرت پول را تحت کنترل خودشان در بیاورند. مایک گفت مگر ما دانشگاه‌هایی نداریم که در مورد بیزینس به افراد چیز یاد بدهند؟ مگر تو مرا تشویق نمی‌کنی که برای گرفتن فوق لیسانسم به دانشکده بیزینس بروم؟ پدر پولدار گفت بله، اما اغلب اتفاق می‌افتد که این دانشکده‌ها حسابدارانی تربیت می‌کنند که خبره اما خرده پا هستند. خدا نکند که چنین حسابدارهایی یک روز مدیریت جایی را به دست بیاورند. آنها تنها کاری که بلدن نگاه کردن به ارقام و اعداد اخراج افراد و خراب کردن بیزینس است. من این نکته را می‌دانم چون از این نوع حسابدارها استخدام کردم. تمام فکر و ذکر اینها کم کردن از هزینه ها و بالا بردن قیمت هاست که مشکل بیشتری درست می کند. البته حسابداری کار مهمی است. ای کاش تعداد افرادی که این کار را می دانستند بیشتر بود، اما حسابداری همه چیز نیست. پدر پولدار با عصبانیت اینها را اضافه کرد. مایک پرسید بالاخره جوابی برای این سوال هست؟ پدر پولدار گفت بله، یاد بگیر از احساساتت در هنگام فکر کردن کمک بگیری، اما با آنها تصمیم نگیری. وقتی بار اول توانستید بر احساساتتان غلبه کنید و قبول کردید که مجانی کار کنید، فهمیدم که می شود به شما امیدوار بود. وقتی دوباره در مقابل پرداخت پول بیشتر می‌خواستم وسوسه‌تان کنم، آن موقع هم در برابر احساساتتان مقاومت کردید و منطقی فکر کردن را به احساسات به خرج دادن ترجیح دادید. این قدم اول بود. من پرسیدم چرا این قدم اول اینقدر مهم است؟ وی گفت خب فهمیدن دلیلش به شما مربوط می شود. اگر می خواهید باز هم یاد بگیرید، حاضرم شما را به سرزمین برابر ببرم. سرزمینی که تقریبا همه از رفتن به آنجا اجتناب می کنند. من شما را به جایی می برم که بیشتر افراد می ترسند پا به آنجا بگذارند. اگر شما با من بیایید، دیگر کار کردن برای پول از سرتان بیرون می رود و به جایش یاد می گیرید که پول برایتان کار کند. پرسیدم اگر ما با شما بیاییم در عوض چه چیزی به دست می آوریم؟ اگر موافقت کنیم که از شما یاد بگیریم چه می شود؟ چه به دست می آوریم؟ پدر پولدار گفت همان چیزی که خرگوش برایر گیر آورد و از دست تار بینی خلاص شد. پرسیدم مگر سرزمین برایر در واقعیت وجود دارد؟
پدر پولدار گفت بله. سرزمین برایر همان ترس و آرزومندی است که در درون ماست. راه خلاصی از آن همان مواجه شدن با ترس‌ها و ضعف‌هایمان است که با استفاده از فکرمان می توانیم پیدایش کنیم. یعنی با افکاری که انتخاب می کنیم. مایک در حالی که گیج شده بود گفت با انتخاب افکارمان. پدر پولدار گفت بله. با فکر کردن به جای واکنش نشان دادن به احساساتمان، به جای اینکه فقط صبح‌ها بلند شوید و بروید سر کارتان و مشکلاتتان را به خاطر ترس از پول نداشتن برای پرداخت به موقع قبض‌ها این گونه بخواهید حل کنید، می توانید فکر کنید و با این کار مدت زمانی را صرف سوال پرسیدن از خودتان کنید. مثلا بگویید آیا سخت تر کار کردن تنها راه حل مشکلات من است؟ بسیاری از افراد آنقدر از بازگو کردن حقیقت، این حقیقت که ترس کنترلشان را به دست دارد، برای خودشان واهمه دارند که نمیتوانند فکر کنند. به جایش هر روز از خانه بیرون میزنند و میروند سر کار. تاربینی کنترل آنها را به دست دارد. منظورم از آن که فکر کردن را انتخاب کنید همین است. مایک پرسید چطور باید این کار را کرد؟ وی گفت من به شما نشان میدهم که به جای اینکه عصبی بشوید و پرش زانو نشان دهید و با عجله قهوه‌تان را سر بکشید که صبحا بروید سر کار، فقط فکر کنید. یادتان باشد که چی به شما گفتم. پیدا کردن شغل فقط یک راه موقتی برای یک مشکل بلند مدت است. خیلی از افراد فقط به یک مشکل در ذهنشان میاندیشند و آن هم پرداخت قبض‌های ماهیانه‌شان است، یعنی همان تاربینی. در واقع پول است که کنترل زندگی آنها را به عهده گرفته است، یا بهتر است بگویم ترس و جهالت آنها نسبت به پول. بنابراین آنها همان کاری را می‌کنند که والدینشان می‌کردند، یعنی هر روز صبح زود بیدار می‌شوند و برای پول کار می‌کنند. اصلا وقت پرسیدن این سوال را ندارند که آیا راه دیگری هم هست. حالا این احساساتشان است که افکارشان را کنترل می کند، نه مغزشان. مایک پرسید می شود تفاوت بین فکر احساسی و منطقی را به ما بگویید؟ پدر پولدار گفت بله. من دائم از افراد می شنوم که می گویند خب همه باید یک شغلی داشته باشند، یا پولدارها شیادند یا من دنبال یک کار دیگر می گردم. من لایق افزایش حقوقم و تو نمی توانی نظرت را به من تحمیل کنی. یا من از این کار خوشم می آید چون امنیت شغلی دارد. به جای آن که بگویند آیا چیزی را از قلم ننداختم تا فرصت پیدا کند که منطقی فکر کند. باید اعتراف کنم که این درس بزرگی بود. اینکه بدانیم چه موقع داریم از روی احساسمان تصمیم میگیریم و چه موقع داریم منطقی فکر میکنیم. بسیار مهم است. این درس در زندگی کمک زیادی به من کرد، مخصوصا موقعی که من داشتم از روی احساسات عکس‌العمل نشان میدادم، منطقی نبودم. در مسیر بازگشت ما به مغازه پدر پولدار برای ما توضیح داد که پولدارها در حقیقت پول می سازند و برای پول کار نمی کنند. وی برای ما در ادامه گفت که وقتی من و مایک داشتیم سکه های 5 سنتی را از سرب ضرب می کردیم و فکر می کردیم داریم پول می سازیم، خیلی شبیه پولدارها شده بودیم. اما مشکل این بود که کار ما غیر قانونی بود. دولت و بانک ها می توانستند سکه ضرب کنند، اما ما نه. وی توضیح داد که برای پول درآوردن هم راه‌های قانونی هست و هم غیر قانونی. وی در ادامه گفت که پولدارها می دانند که پول یک توهم است، درست مثل هویجی که جلوی الاغ می گیرند. صدها میلیون نفر از افراد فقط به واسطه ترس و حرصی که دارند توهم پول را در ذهنشان جای دادند و فکر می کنند پول یک چیز واقعی است، در حالی که پول یک چیز غیر قراردادی و ساختگی است.
صرفاً به خاطر حماقت و اعتماد بیپایه مردم است که این خانه کاغذی پول هنوز اعتبار دارد و سر پاست. در واقع از بسیاری جهات هویج الاغ از پول با ارزشتر است. وی در مورد نظام پولی طلا که ایالات متحده سیستم پولیش را بر اساس آن قرار داده برایمان حرف زد و گفت که هر اسکناس دلار در گذشته در واقع در حکم یک گواهی دریافت نقره بوده است. آنچه باعث نگرانی او میشد این بود که یک روز نظام پولی دیگر بر مبنای طلا نخواهد بود و دیگر اسکناس ها ارزش معادل گواهی نقره نخواهد داشت. وی می گفت اگر روزی این اتفاق بیفتد تازه دردسرها شروع شده است. آن وقت فقرا، طبقه متوسط و آنهایی که غافل هستند زندگیشان نابود خواهد شد، چون همچنان فکر می کنند پول واقعی است و شرکتی که برایش کار می کنند یا دولت نیازهای آنها را برطرف خواهد کرد. ما آن روز واقعا متوجه معنی گفته های او نشدیم، اما با گذشت سالها بیشتر و بیشتر معنی آن را فهمیدیم. دیدن فرصت هایی که دیگران متوجهش نیستند. وی در حالی که بیرون از مغازه کوچکش از کامیون خاکبرداریش بالا می رفت تا سوار شود گفت پسرها بچسبید به کار، اما هرچه زودتر فکر در انتظار چک ماهیانه ماندن را از سرتان بیرون کنید. آن وقت در بزرگسالی زندگی برایتان آسان‌تر خواهد شد. از مغزتان استفاده کنید و مجانی کار کنید. آن وقت مغزتان راه‌های پول درآوردن آن هم فراتر از مقداری که من میتوانم به شما بدهم نشان میدهد. شما متوجه چیزهایی میشوید که دیگران هرگز نمیشوند. متوجه فرصت‌هایی می‌شوید که درست جلوی چشم مردم است و خیلی ها اصلا آن را نمی‌بینند، چون تنها دغدغه‌شان گشتن به دنبال کار و امنیت شغلی است. همین را هم به دست می‌آورند. هر وقت توانستید فرصتی را تشخیص بدهید، مطمئن باشید که در ادامه زندگیتان هم می‌توانید فرصت‌های بیشتری را بشناسید. هر وقت توانستید این کار را بکنید، من درس بعدی را به شما می‌دهم. اگر این درس را یاد بگیرید، از خطر افتادن در یکی از بزرگترین تله‌های زندگی خلاص شده اید. آن وقت هیچ وقت تاربینی را حس نخواهید کرد. من و مایک وسایلمان را از مغازه جمع کردیم و به عنوان خداحافظی برای خانم مارتین دست تکان دادیم. به پارک برگشتیم و به سمت همان نیمکت پیکنیک رفتیم و چند ساعتی را به فکر کردن و حرف زدن پرداختیم. هفته بعد در مدرسه با هم بودیم و فکر می کردیم و حرف می زدیم. 2 هفته دیگر هم به این منوال گذشت. در پایان شنبه دوم داشتم با خانم مارتین خداحافظی می کردم و در همان حال نگاهم به قفسه کتاب‌های کمک مانده بود. مشکل این بود که در پایان هفته 30 سنت هم دستم نمی آمد تا بتوانم یکی از آن کتاب‌های کیمیک را بخرم. ناگهان وقتی خانم مارتین داشت با من و مایک خداحافظی می‌کرد، کاری کرد که من هرگز ندیده بودم. در واقع دیده بودم اما به آن توجه نکرده بودم. وی داشت جلد کتاب‌های کیمیک را از وسط پاره می‌کرد. وی نیمه بالایی جلد را نگه می‌داشت و بقیه کتاب را در جعبه مقوایی قهوه‌ای رنگ و بزرگ می‌انداخت. وقتی پرسیدم که دارد چه کار می کند، وی گفت دارد کتاب را می اندازد دور و نیمه بالای جلد را به عنوان یک جور سند و مدرک پیش خودش نگه می دارد تا وقتی توزیع کننده کتاب ها می آید و کتاب های جدید را به او می دهد آنها را به او بدهد. وی گفت که آن فرد ظرف 1 ساعت می آید. من و مایک 1 ساعت دیگر منتظر شدیم. به زودی سر و کله توزیع کننده پیدا شد و من از او خواستم تا اجازه بدهد که ما کتاب‌های کیمیک را پیش خودمان نگه داریم. وی گفت اگر شما برای این مغازه کار می کنید و قول می دهید که کتاب‌ها را دوباره نفروشید، مشکلی نیست.
شراکت ما جان دوباره‌ای گرفت. در خانه مایک اتاق بی استفاده‌ای در زیر زمین وجود داشت. ما آنجا را تمیز کردیم و صدها کتاب کیمیک را آنجا انبار کردیم. پس از آن به زودی کتابخانه کتاب‌های کیمیکمان را برای استفاده عموم بازگشایی کردیم. ما خواهر کوچکتر مایک را که عاشق مطالعه کردن بود استخدام کردیم تا به عنوان مسئول کتابخانه کار کند. وی از هر یک از بچه‌هایی که آنجا می آمدند 10 سنت بابت ورودی می گرفت. کتابخانه به مدت 2 ساعت از ساعت 2:30 تا 4:30 عصر بعد از اتمام مدرسه باز بود. مشتریان و کودکان همسایه می توانستند هر چقدر دلشان می خواست ظرف آن 2 ساعت داستان‌های کیمیک بخوانند. از نظر آنها این معامله به صرفه بود، چون کل داستان‌ها 10 سنت قیمت برمی داشت و آنها می توانستند در عرض 2 ساعت 5 یا 6 کتاب بخوانند. خواهر مایک مأمور شده بود تا مراقب باشد که بچه‌ها موقع رفتن کتابی را با خودشان نبرند. وی به علاوه کتاب‌ها را نگه می داشت و حساب این که چند تا بچه در طول روز می آیند و چه کسانی بودند را داشت. همچنین اگر آنها پیشنهاد یا حرفی داشتند وی آنها را می شنید. طی مدت 3 ماه من و مایک هفته‌ای به طور متوسط $50.09 گیرمان می آمد. ما به خواهر او هفته $1 می دادیم و اجازه داده بودیم تا کتابها را مجانی بخواند که البته او به ندرت وقت می کرد به جز درسهایش آنها را بخواند. مایک به من بر مبنای توافقمان عمل می کرد و هر شنبه در مغازه کار می کردیم و از هر مغازه‌ای که می توانستیم کتاب‌های کیمیک جمع می کردیم. ما توافقمان را با توزیع کننده کتاب‌ها زیر پا نگذاشتیم و هیچ کتابی را نفروختیم. هر وقت یکی از کتاب‌ها مندرس می شد آنها را می سوزاندیم. ما تصمیم داشتیم برای خودمان یک شعبه هم بزنیم، اما نتوانستیم کسی را پیدا کنیم که مانند خواهر مایک قابل اعتماد باشد. از همان سنین کم فهمیدیم که پیدا کردن کارمند قابل اعتماد چقدر سخت است. 3 ماه بعد از افتتاح کتابخانه در اتاق دعوا شد. تقصیر چند تا گردن کلوف بود که از محله دیگر وارد شدند و دعوا را شروع کردند. پدر مایک پیشنهاد داد که ما کار و کسبمان را جمع کنیم. همانطور هم شد و ما دیگر شنبه ها در مغازه کار نکردیم. به هر حال پدر پولدار از این تصمیم ما به هیجان آمده بود، زیرا می‌خواست چیزهای جدیدتری به ما یاد بدهد. او از اینکه ما اولین درسمان را خوب پس داده بودیم راضی بود. ما کاری کردیم که پول برایمان کار کند، اما از آنجایی که در ازای کارمان در مغازه پولی نمی گرفتیم وادار شدیم تا از فکرمان استفاده کنیم و دنبال موقعیتی بگردیم تا بتوانیم پول به دست بیاوریم. با شروع کار و کسب خودمان یعنی کتابخانه، کتاب‌های کیمیک کنترل امور مالیمان را به دست گرفتند و دیگر احتیاجی به حقوق پرداختی کارفرما نداشتیم. بهترین بخش ماجرا این بود که در بیزینس ما پولمان برایمان پولسازی میکرد، حتی موقعی که خودمان حضور فیزیکی در آنجا نداشتیم. پدر پولدار گرچه پول به ما پرداخت نکرده بود، اما چیزی بسیار با ارزشتری به ما داده بود. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.